سلام علیکم، حالتون چطوره؟ امروز میخوایم با هم یه چیکن پارمیجان خیلی خوشمزه درست کنیم. البته برای که محمد ناراحت نشه، چیکن پارمزان یا چیکن پارمسان. یه سینه مرغ سرخ شده خیلی لطیف با یه سس گوجه خوشمزه و پنیر موتزارلا و پنیر پارمیجان. بریم درست کنیم. فلفل دارین، چه فلفلی؟ اگه دوست دارین تندیشو کم بکنید، اینجوری بچرخونیدش تا تخمش بیفته و تندیش کمتر بشه، بعد ورقه ورقه کاتش میکنیم و میریزیمش تو ظرف. یک دونه پیاز گوگولی کوچولو هم با دونه درشت رندمون رنده میکنیم و میذاریم کنار. سیر داریم، چه سیری؟ 4 دونه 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 با این سیر له کنمون له میکنیم. اگه سیر همدان دارید استفاده میکنید، 2 بیشتر نزنید. روغن زیتون 4 قاشق بریزید کف مایتابتون تا بریم بقیه مواد رو ذره ذره بهش اد بکنیم. گازو که روشن کردین، اون پیازایی که رنده کرده بودیم و به قابلمه اضافه میکنیم و یه کوچولو تفتش میدیم و بعد از اون سیر میره تو قابلمه. سیرم یه تفت کوچولو بدین تا عطرش باز بشه و بعد فلفلایی که کات کرده بودیم رو میریزیم توی خوشبندش. فلفل خشکای خورد شدمون هم میریزیم و یه قاشق رب بهش اضافه میکنیم. ذره ذره باید تفتش بدین تا رب رنگ باز بکنه. نوبت میرسه به بیس اصلی سسمون، پوره گوجه فرنگی، اونم میریزیم و هم میزنیم تا همه چی با هم قاطی بشه. یه ذره که به قلقل افتاد آبیشن رو بهش اضافه میکنیم، بعدش پونه کوهی یا همون اورگانو، بعدم که میریم سراغ شکر. به سنت همه آشپزا نمک و فلفل به مقدار لازم. یه همه ریزی به سسمون میزنیم و رو شعله کم میذاریمش کنار تا که غلیظ بشه. سینه مرغ داریم 2 تمیز و خوشگل. سینه های مرغمون رو دونه دونه میذاریم توی زیپلاک. یه ذره روغن زیتون میریزیم توش که راحت تر تو کیسه تکون بخوره و نترکه، و با یه کف قابلمه خیلی خوشگل و صاف میکوبیمش. میخوایم همه جای مرغمون یه دست باشه و قطرش یکی باشه. نگاه کنید، قشنگ پایین و بالای سینه های مرغمون یک اندازه شدن، قطراشون یکیه. حالا پشت و روشون رو یک ذره نمک و فلفل میزنیم و میذاریمشون کنار که این نمک و فلفل بره به خوردش. دیگه باید بریم واسه بردت کردن مواد سوخاریمونو به مرغمون بزنیم. اول از همه آردو میریزیم، یک ذره نمک و فلفل بهش اضافه میکنیم و با دست همش میزنیم تا با آردمون مخلوط شه و مرغ سوخاری که میخوایم درست کنیم خوشمزه تر باشه. 2 تخمرغ داریم که اونا رو هم میزنیم و آماده میذاریم که مرغامونو بکنیم این تو و بعدش بکنیمشون تو سوخاری. آرد سوخاری درشت باشه فقط. چرا؟ چون هم خوشمزه تره هم خرچ خرچی تر. ترتیب از آرد شروع میکنیم، مرغمونو میزنیم تو آرد، حواستون باشه همه جاش آردی شده باشه، و بعد از اون همینو با یک دست میذاریم توی تخمرغا، این رو اون رو میکنیم تا مطمئن شیم همه جاش خیس شده، و بعد از اون میندازیمش توی آرد سوخاری. خوب تو آرد سوخاری غلتش بدید و با انگشتاتون فشارش بدید که دونه های درشت سوخاریتون قشنگ بچسبه به مرغتون. روغن داریم، اونم روغن سرخ کردنی. انقدی میریزید تو مایتابه تا مطمئن شید که مرغاتون توی مایتابه قوطه‌ور باشه. زیر گاز رو روشن کنید و منتظر باشید تا روغنتون برسه به درجه 175 سانتیگراد.
سینه های مرغتون رو برخلاف جهت خودتون بذارید تو روغن، چرا که روغن به شما نپاچه. هر طرف 3 تا 5 دقیقه سرخ بشه کافیه. شما رو خوبین، صدا رو بشنف، آه چه لذتی داره این. تمام این کارا رو برای سینه مرغ دومتونم انجام بدید. دو مدل پنیر داریم، موتزارلا و پارمیجیانو اوریجیانو. مامانا خوب میدونن این تیکه های پنیر که میمونه سهم آشپزه، باید بخوره. پنیر پارمسانتونم که رنده کردید، این دوتا رو با هم یواشکی قاطی کنید، کسی متوجه نشه. البته چراشو خودم هم نمیدونم. دیگه وقتشه بریم مرغامونو آماده کنیم برای اینکه برن تو فر. غلظت سسو بین اینقدر باید باشه، همین، تمام. 2 قاشق از اون سسمون رو هر مرغ میریزیم و قشنگ پهنش میکنیم، صافش میکنیم که همه سطح بالایی مرغمون پر سس گوجه خوشمزمون باشه. اینجاست که مرغامون رو باید با پنیر تاجگذاری کنیم، خوشگل میچینیم میاد بالا که وقتی که میره توی فر ذره ذره آب بشه و همه سطح مرغمون از بالا پنیر پر بکنه. تا من ببرم اینا رو بذارم توی فر، شما اون دکمه سابسکرایب رو بزنید، لایک یادتون نره، زنگولرم روشن کنید، برید خودتون رو ببوسید تا برگردیم بشقابمون رو بچینیم. پنیراتون که زیر گریل آب شد، توی بشقابمون اول 1 قاشق سس می‌ریزیم و قشنگ می‌مالیمش سطح بشقابو بگیره. مرغ زیبامون از فر درآوردیم، می‌ذاریم روش، یه ذره پارمیجان روش رنده می‌کنیم، با یه دونه سبزی خوشگل مثل پارسلی یا جعفری تزیینش می‌کنیم و می‌ریم که بخوریم.